سلام، حالتون چطوره؟ من میلاد رضایی هستم و به کانال شهر خورشید خوش اومدید. تحلیل مهم امروز یه تحلیل کاملا تخصصی درباره وضعیت شکننده صلح در شرق آسیا و احتمال وقوع یه جنگ ترکیبی و راهبردی بین چین و تایوان. البته شاید در ظاهر به نظر بیاد که چین و تایوان کلید این جنگو میزنن، اما در طول این تحلیل با هم می‌بینیم که این جنگ در واقع یک جنگ نیابتیه که به سرعت میتونه به یک جنگ تمام عیار تبدیل بشه. جنگی که ناتو و آمریکا پشت جبهه نیابتی خودشون ایستادن. اینجاست که شاهد تغییر رفتار چین هم خواهیم بود، تا جایی که ممکنه با الهام از تجربه ایران خودش فعالانه وارد عملیات تهاجمی و پیش دستانه بشه. این تحلیل فقط بر اساس حرفای رسانه‌ای نیست، بلکه بر مبنای واقعیت‌هایی که پشت درهای بسته کانون‌های قدرت آمریکا و چین مطرحه. ما در این تحلیل به آینده نگاه می‌کنیم و واقعیت‌هایی رو میگیم که البته قبلاً هم در تحلیل‌های یک سال گذشته به صورت پراکنده بهش اشاره کرده بودیم. اما حالا با توجه به تغییرات جدید دنیا، این تحلیل رو به صورت منسجمتر و کاملتر تقدیم شما عزیزان می‌کنیم. چین ممکنه زودتر از چیزی که انتظار میره وارد یک تقابل نظامی با تایوان یا حتی بقیه متحدان آمریکا بشه. اون هم نه از روی انتخاب، بلکه به عنوان یک تصمیم اجتناب ناپذیر برای حفظ ساختارهای نظامی و امنیتی فعلیش. فراموش نکنیم که چین با یک جمعیت میلیاردی روبروه که این جمعیت همونطور که منافع زیادی داره میتونه به یک کابوس برای حاکمیت پکن تبدیل بشه. دقت بفرمایید که به دلایل مختلف از جمله ناتوانی در مهار ایران و شکست طرح‌های مقابله با جمهوری اسلامی و یارانش در محور مقاومت، آمریکا در سالهای اخیر استراتژی مهار چین رو نه به عنوان یک گزینه بلند مدت، بلکه به عنوان یک فوریت امنیتی باز تعریف کرده. واشنگتن بعد از شکست عملیات‌های طراحی شده علیه ایران و همچنین شکست اسرائیل در برابر محور مقاومت پس از 7 اکتبر به دنبال بازیابی پرستیژ جهانی خودشه، خصوصاً در برابر چین. موفقیت راهبردی جمهوری اسلامی در تحمیل توازن رو در اوج فشار و غافلگیری پاسخهای سنگین به اسرائیل و ناتوانی آمریکا برای جلوگیری از این اتفاقها و در نهایت حمله به خود پایگاه آمریکا ضربه بزرگی به این پرستیژ بود. در این سالها بخش زیادی از بازدارندگی آمریکا مدیون تبلیغات سنگین روی تجهیزات و توانایی‌های نظامیش بود. اما در جنگ‌های اخیر اوکراین و اسرائیل دنیا دید که تکنولوژی‌های نظامی هالیوودی آمریکا برتری مطلق خودشون رو در میدان نبرد از دست دادن. در طرف مقابل با ورود هوش مصنوعی و ترکیب اون با جنگ افزارهای ساده‌ای مثل پهپادهای ارزان قیمت و موشک‌های نقطه زن، یک ارتش به راحتی زمینگیر میشه. هر چقدر زمان بیشتر میگذره، اون شاخ و شونه کشیدن‌های ترامپ و تهدیدهای گذشته کم اثرتر میشه. برنامه‌ریزان نظامی آمریکا فهمیدن که فرصت طلایی برای ایجاد یک درگیری نیابتی علیه پکن ممکنه در حال بسته شدن باشه. خصوصاً اینکه کارت‌های بازی آمریکا در مقابل ایران و روسیه تا حد زیادی لو رفته و اتحاد شرق، یعنی 3 کشور ایران، روسیه و چین، بجز در بخش رسانه در برابر این کارت‌ها واکسینه شدند. در بحران اخیر ایران و اسرائیل، ایالات متحده تمام ابزارهای عملیات ترکیبی رو به کار گرفت. از ترور فرماندهان و حملات سایبری گرفته تا نفوذ در ساختار پدافندی ایران. اما ساختار فرماندهی در تهران با واکنش حساب شده و طلایی رهبر ایران نه تنها از هم نپاشید، بلکه تونست به سرعت و در کمتر از 24 ساعت خودش رو بازیابی کنه و جریان کل جنگ رو تغییر بده. در روزهای بعد هم ضرباتی بسیار سنگین به اسرائیل وارد کرد
که در نهایت باعث شد تابوی حمله مستقیم به پایگاه آمریکایی در کشورهای خلیج فارس هم شکسته بشه. جمهوری اسلامی در عین حال همزمان با دو قدرت هسته‌ای یعنی اسرائیل و ایالات متحده درگیر شد و عملاً اولین نبرد همزمان با دو هژمون تسلیحاتی دنیا رو با موفقیت پشت سر گذاشت. این موضوع برای پکن که داره همون محاصره ترکیبی از سوی غرب رو تجربه میکنه مثل یک زنگ خطره. چرا که چین از هزینه‌ای که ایران بابت بکارگیری سیاست کاهش تنش با آمریکا پرداخت کرد به خوبی آگاهه. پکن امروز به خوبی درک کرده که استراتژی ایالات متحده برای مهارش دقیقاً همون الگوییه که در اوکراین علیه روسیه و یا در ایران توسط اسرائیل اجرا شد. استفاده از بازیگران نیابتی، انتقال جنگ از دایره رسمی به میدان غیر مستقیم و فرسایش تدریجی قدرت رقیب از طریق جبهه‌های فرعی و حتی داخلی. تایوان، ژاپن و حتی کره جنوبی دارن برای ایفای نقش در چنین سناریویی مهیا میشن. چین نمیتونه اجازه بده که مثل ایران یک روز از خواب بیدار بشه و ببینه دشمن جنگ رو از داخل مرزهاش شروع کرده. حضور آمریکا و ناتو در آسیای میانه و انجام عملیات از این منطقه علیه روسیه زنگ خطر بی‌سابقه‌ای رو فعال کرده. چین میدونه که در طرحی مشابه طرح حمله به ایران، حلقه‌های نفوذ دشمن میتونن در داخل کشورش فعال بشن. در حال حاضر 4 حلقه فشار همزمان بر چین فعاله. اول، تجهیز گسترده تایوان به تسلیحات آمریکایی مثل سامانه‌های هایمارس، پدافند چند لایه و پهپادهای انتحاری. دوم، استقرار شبکه پیمان آکس و متحدانش در اطراف چین. سوم، نفوذ ژئوپلیتیکی ناتو در شرق آسیا از طریق گروه IP4. و چهارم، گسترش شبکه نفوذ اطلاعاتی آمریکا در آسیای میانه. در سطح راهبردی پکن خوب میدونه که هر تأخیری در واکنش به معنی تقویت بیشتر توان دفاعی تایوان، محکم شدن نهادهای غربگرا در جزایر شرقی و حتی احتمال تجزیه روانی و پیوستن حلقه‌های مذهبی افراطی در بعضی مناطق داخلی چینه. چین نمیخواد با خوابزدگی راهبردی روبرو بشه. در اتاقهای فکر پکن این مسئله به روشنی مطرحه. اگر حلقه رهبری نظامی ایران با اون سطح از تهدید و محاصره تونست نه تنها باقی بمونه، بلکه حمله متقابل هم انجام بده، اما هزینه‌های سرسام‌آور غافلگیر شدن در تاکتیک جنگی رو پرداخت کرد، چرا چین نباید قبل از اینکه دام آمریکا کامل بشه ضربه اول رو بزنه؟ این سوال امروز دیگه یک بحث تئوریک نیست، بلکه به یکی از بحث‌های اصلی در حلقه‌های تصمیم گیرنده حزب کمونیست چین تبدیل شده. تحلیلگران نظامی در ارتش آزادی بخش خلق الان از مدل درگیری محدود کنترلی حرف میزنن. این مدل بر حمله برباسا، محاصره کامل تایوان، قطع ارتباطات دیجیتال و نابود کردن ظرفیت‌های پاسخ سریع تایوان تاکید داره. پکن سعی میکنه با اجرای یک عملیات کوتاه مدت اما شکاور، تعادل روانی و راهبردی رو به نفع خودش به هم بزنه، بدون اینکه وارد یک جنگ تمام عیار کلاسیک بشه. برنامه‌ریزان آمریکایی هم این موضوع رو خوب فهمیدن. به همین دلیل در وزارت دفاع ایالات متحده بحثی جدی شکل گرفته که چطور در صورت حمله چین یک واکنش چند مرحله‌ای طراحی کنند تا هم پیام بازدارندگی رو منتقل کنند و هم از ورود مستقیم آمریکا به درگیری با چین جلوگیری بشه. در حال حاضر مدل مطلوب پنتاگون تحمیل جنگ نیابتی به چین با استفاده از ارتش تایوان همراه با پشتیبانی اطلاعاتی، لوجستیکی و اقتصادی از طرف آمریکا و ناتو. اما چین این بازی رو به وضوح میشناسه. تجربه ایران نشون داد که دشمن اگر تصمیم بگیره حمله کنه، حتی بدون حضور رسمی هم میتونه خسارت وارد کنه. این یعنی زمان برای چین دیگه یک دارایی نیست،
بلکه یک تهدید پنهانه. به همین دلیله که بعضی از گزارش‌های داخلی در چین سالهای 2026 تا 2027 رو پنجره طلایی برای اقدام نظامی مستقیم میدونن. قبل از اینکه تایوان به یک قلعه مجهزتر تبدیل بشه، قبل از اینکه ژاپن و استرالیا رسما بخشی از ساختار نظامی ناتو در شرق آسیا بشن و قبل از اینکه آمریکا با عبور از بحران‌های خاورمیانه تمرکز 100% خودش رو روی چین بذاره. در این بازه حمله محدود، دقیق و کنترل شده برای تصرف کامل تایوان ممکنه نه تنها یک اقدام پیشگیرانه، بلکه اولین مرحله برای حفظ موازنه منطقه‌ای برای چین باشه. اقدام نکردن برای تصرف تایوان میتونه همون سرنوشتی رو برای چین رقم بزنه که روسیه بعد از تأخیر در عملیاتش در اوکراین تجربه کرد. در نهایت باید گفت چین امروز با یک پارادوکس مواجهه. اقدام زودهنگام ممکنه هزینه داشته باشه، اما اقدام دیرهنگام هم به معنی پرداخت هزینه‌های سنگین و بسیار خطرناک، خصوصاً در بخش حاکمیتی خواهد بود. رفتار جمهوری اسلامی ایران در بحران اخیر نشون داد که میشه در برابر ساختار نیابتی ناتو در مقابل نیمی از دنیا و حتی متحدان منطقه‌ای اون ایستادگی کرد و در کمتر از 10 روز دشمن رو به سطح آتش بس رسوند و این پیام به پکن رسید. اکنون چشم‌ها به شرق آسیا دوخته شده. اگر صدای جنگی به گوش برسه، از دهان یک سخنران نخواهد بود، بلکه از سکوت مرگبار لحظه‌ای خواهد بود که اینترنت تایوان قطع میشه، بندرها بسته میشن و جهان وارد مرحله تازه‌ای از باز تعریف نظم جهانی میشه. یک نکته اساسی وجود داره و اون اینه که در جنگ‌های آینده اونهایی که زودتر بفهمن درگیر چه چیزی شدن، شانس بیشتری برای بقا خواهند داشت. چون نوع جنگ‌های آینده به سمت جنگ‌های موجودیتی تغییر پیدا میکنه. خیلی ممنونم که تا اینجای تحلیل با ما همراه بودید. برای اینکه این تحلیل‌ها بیشتر شنیده بشن، لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از کانال ما حمایت کنید و اون رو به دوستانتون هم معرفی کنید. یادتون نره که عضو کانال تلگرام و شبکه‌های اجتماعی دیگه شهر خورشید هم بشید تا از تحلیل‌های کوتاه روزانه با خبر بمونید. آدرس‌ها در بخش توضیحات همین پادکست نوشته شده. و این رو هم یادتون نره، ما تازه اول مسیر تغییر نظم جهانی هستیم و فردایی پر از شگفتی در انتظارمونه. من هم سعی میکنم در هر شرایطی کنار شما عزیزان باشم. امیدوارم همیشه قلبی استوار و سرشار از غرور ملی داشته باشید. یا علی، خدا نگهدار.